یا الله. به به آقا رو خوبی. سلام بچه ها، حالتون چطوره؟ محمد علی هستم و خوش اومدید به این ویدیو. طبق همون چیزی که تو تامنیل دیدید امروز اومدیم با غذاهای نصف شبی. الان ساعت 3 و 4 دقیقه شبه. من این اسکله اومدم برای شما ویدیو رکورد کنم، پس بزن بریم. خب بچه خوراکیایی که میخوام امروز بهتون پیشنهاد بدم به 3 دسته تقسیم میشن. دسته اول برای آدمای تنبل مثل خودم، دسته دوم برای آدمای نرمال که خیلی نرمال و ساده، دسته سوم برای آدمای مریض و سایکو و روانی که میخوام مثل هر سه تاشون امروز عمل بکنم. بریم مرحله اول رو با هم ببینیم. دسته اول افرادی که مثل خود من تنبلن و جواب کارشون فقط و فقط یه چیپسه، ولی نه یه چیپس خالی، یه چیپسی که همراهش یه ماست موسی. ما تنبلیم پس سرو نداریم. یه ماست داریم اینجا، میایم ماست رو به روش سنتی بازش میکنیم. ببین گل میخوام براتون در بیارم. تمام شد. اش کردیم. یه ادویه میخوایم که به سبک آقای رستم. آقای نوروز خدایی. بچه حالا یه ادویه میخوایم به سبک آقای نصرت، اینطوری بریزیم داخل ماستمون. به به بریزیم اینجا ادویه نمیشه. یا چیپس داریم. خب بچه چیپسو که بازش کردیم به روش قدیمی که ما میگفتیم سوخته، اینطوری چکار میکنیم؟ از کنار بازش میکنیم. ما تنبلیم دیگه، حالا بازش میکنیم. یه دونه برمیداریم. حتما هم سعی کنید سیب زمینی یا همون چیپستون اینطوری لول شده باشه. لول شده ها خیلی خوشمزه ترن. نمیدونم چرا، شاید من این حس رو دارم. نه ماست یه ذره اینطوری همش میزه، اصلا با همین میریزی باشه. به جاتون خالی. ناموسم خوشمزه است. لول 2 آدمای نرمال که میخوان یه غذای سریع هم بپزن. بریم با هم مواد اولیه‌اش رو بیاریم. نودل، زیتون، ذره، تخم مرغ، فلفل دلمه، پنیر. تا بهمون جوش بیاد بعد کارهای دیگر رو انجام بدیم. مایکو برمی‌ذاریم رو گاز، زیرش رو روشن می‌کنیم. مرحله سوم برای افراد دیوونه یا همون افراد سایکو خودمون که میخوان ساعت 3 یا هم 4 نصف شب باشن پیتزا بپزن. پیتزا بیراهه. باشید بیاید اینو یه قاشق هم میخواد بزنی رو. بعد با قاشق میایم اینطوری دور تا دورش بخش میکنم. حالا میریم سراغ پنیر موزارلا. بعد میریم اینجا سوسیسمون رو میچینیم. بزنیمش تو فر. که بپزه. رو خاموش کنیم و دستکش‌های نمازمون رو بپوشیم. آقا رو خوب ببین بچه ها، کار رو بگیر. الان بریم با هم تیکی
کنیم ما بریم که فیلم مشتی ببینیم. خب بچه دمتون گرم، مرسی که این ویدیو رو نگاه کردید. اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما این ویدیو رو لایک کنید، چنلمو سابسکرایب کنید و زنگوله بغلش هم بزنید. این شد لول اول ما چیپس و ماست، لول دوممون نودل، لول سوممون هم که یه پیتزای مشتی، پیتزا براهه. دمتون گرم، رسیدیم به بخش آخر و اصل کاری مطلب. حتما از دستش ندید، بزن بریم. Peace.